So we said that this week we're going to talk about the problem of sin. ما صحبت کردیم این جلسه قراره درباره مشکلات در مورد گناه صحبت کنیم. And the problem of sin is a problem that has to do with mankind. و مسئله اصلی که درباره مشکلی که با گناه به وجود میاره اینه که انسان چگونه با اون برخورد میکنه. Certainly the Bible makes that very clear. که کتاب مقدس در مورد اون کامل توضیح داده. And it was to deal with the problem of sin and its consequence, death, that God provided his son, Jesus Christ. و گناه نشونه خداوند نشونه از گناه گفته که برگشتن مردن به عنوان گناه حساب میشه. So let's begin in Mark chapter 7. میریم انجیل مرقس باب 7 صفحه 1311. In Mark chapter 7, some of the Jewish teachers are not happy with the followers of Jesus. در این باب 7 کتاب انجیل مرقس یک سری یهودیان هستن که قبول ندارن حرفایی که عیسی مسیح میزنه. The Jews had a practice of doing very extensive washing before they took any food. اینا یه کاری انجام میدن قبل از اینکه غذا بخورن، دستاشون رو میشورن قبل از خوردن هر غذایی. And the Jewish teachers didn't think that the followers of Jesus were washing properly. و یهودیان طبق روندی که عیسی مسیح بهشون گفت اعلام کرده در اون بدون شستن دست قبل از غذا اعلام نکرده که بخوان به اون عمل کنن. So those men complained to Jesus Christ that his followers were not behaving properly. و بهشون یهودیا به عیسی مسیح اعلام کردن به خاطر این موضوع که شما بهش اعلام نمی‌کنید که همون دست شستن قبل از غذا اونو مورد قبول قرار ندادن. Jesus Christ tells them that by the teachings that they had developed, they were actually stopping people from understanding the word of God. میگه خداوند میگه که عیسی مسیح میگه با طبق اون روندی که بابت درس دادن در مورد کلام خدا به مردم ارائه کرده، اگه به این هم حالت شایعات میشه، وارد این شایعات بشی از پیروی از خدا عقب میمونی. Let's read Mark chapter 7 verses 14 to 16. مرقس باب 7 آیه 14 until 16. 16. کسی میخونه؟ عیسی دیگر بار آن جماعت را نزد خود فراخواند و گفت همه شما به من گوش فرا دهید و این را دریابید. هیچ چیزی بیرون از آدمی نیست که بتواند با داخل شدن به او وی را نجس سازد، بلکه آنچه از درون آدمی بیرون می آید وی را نجس می سازد. هر که گوش شنوا دارد بشنود. So, Jesus emphasizes that this teaching is important. عیسی مسیح پیش خودش اینو سنجید که تدریس چیز خیلی مهمیه. Yeah, he particularly calls people to listen to what he has to say. و به طور به خصوص بهشون اعلام کرد چیزی که بهشون میگن هر گوش شنوا بدن به چیزی که باید بشنون. And he says it's not things that come from outside that defile you, that make you unclean. چیزی که چیزی که خارج میشه از درون آدم بیرون میاد باعث میشه اون طرف نجس بشه. But it's the things that come from inside that make you unclean.
و همچنین میتونه با داخل شدن اون را نجس حساب کنه. So he was saying that, well, washing is a good thing, it's not the most important thing. پس عیسی مسیح میگه شستن دست چیز خوبیه، موردی نداره، اما خیلی چیز مهمی نیست. Because if we're talking about moral behavior, about doing the right thing, it's not what we take inside us that is going to cause us to behave badly. و وقتی که در مورد چیزهای خوب صحبت میکنه، رفتارهای خوب صحبت میکنه، میگه اون به اون بستگی نداره که فقط با چیزایی باشه که به داخل ارائه مثل خوردن غذا یا همین شستن دست، بلکه با افکار خوب و رفتار درسته که با تشخیص میدن. It's the things that come from inside us, the things that we think about, that cause us to behave badly. و چیزایی که از داخل میاد اعلام به داخل میکنه، منظورش از چیزهای فکرهایی که درون مغز ما هستش. The followers of Jesus were not clear about what the teaching meant. و با پیروی از عیسی مسیح ما یاد میگیریم که چگونه اینا رو تشخیص بدیم، رفتار خوب. So he gave them some more explanation. و بیشتر در موردش توضیح میدن. So we can read that from verses 18 to 24. از آیه 18 تا 22 میتونیم. Sorry, 23. 23. گفت آیا شما نیز درک نمی کنید؟ آیا نمی دانید که آنچه از بیرون به آدمی داخل می شود نمی تواند او را نجس سازد، زیرا به دلش راه نمی یابد بلکه به درون شکمش می رود و سپس دفع می شود. عیسی با این سخن همه خوراک‌ها را پاک اعلام کرد. او ادامه داد آنچه از درون آدمی بیرون می آید آن است که او را نجس می سازد، زیرا این هاست آنچه از درون و دل انسان بیرون می آید: افکار پلید، بی‌عفتی، دزدی، قتل، زنا، طمع، بدخواهی، حیله، هرزگی، حسادت، تهمت، تکبر و حماقت. آیا این بدیها همه از درون سرچشمه میگیرد و این بدیها همه از درون سرچشمه میگیرد و آدمی را نجس میسازد. So Jesus is explaining that if you take some food, then your body feeds on it, and what's left is removed by waste. و طبق همین آیه عیسی مسیح داره میگه غذاهایی که ما میخوریم به درون شکممون میره و بعدش دفع میشه. Your food does not have, a permanent effect on your behavior. و غذا هیچ تأثیری روی رفتار درست شما نداره. But if people behave in a bad way, it's because they've conceived in their heart or in their thinking that they are going to behave badly. و اگه انسانی به آدمی رفتار بد از خودش نشون میده به خاطر اون فکرهایی که در درون مغزش و از دلش بیرون میاد. So what Jesus is saying is that we need to understand that men and women are each responsible for their own sin. و چیزی که عیسی مسیح داره به ما یاد میده اینه که هم زنان هم مردان چیزایی که در رفتارهایی که در درونشون میاد موجب گناه میشه. And the thing that God does not like is not whether we washed our hands or not, but how we're behaving. و چیزی که خدا دوست داره این مربوط به شستن دست و این مثالهای بابت این نمیشه، بلکه در مورد رفتارهایی که ما از خودمون نشون میدیم. It's our bad behavior that makes us unclean in God's sight. و رفتارهای بد از نظر خدا چیز بدی به حساب میاد. So to the Jews, Jesus was saying, you have all these traditions about washing and things that you must do as part of your religion, but they're not important. و عیسی مسیح به یهودی‌ها میگه سنتی که شما دارین بابت شستن دست و روش‌هایی که دارین میتونی ادامه بدین، ولی این چیزای مهمی نیستن برای ایمان. God gave all those rules to the people of Israel in order to teach them, to help them to think about sin. و خداوند تمام قانون‌هایی که به تمام یهودی‌ها و امثال اونا داده اینه که داره تدریس میکنه که راه درست انتخاب بکنن. To understand that they should try to be clean.
و متوجه بشن چجور میتونن نجس نباشن. But the real point of it was that the type of cleanness that God was looking for was, a right mind, something that leads us to behave in a way that pleases God. و راهی که خدا داره بهش اشاره میکنه در مورد که نجس نباشی در مورد اینه که چیزایی که از طریق رفتار شما حتی از ذهن و از قلبتون میاد همون مانند دل انسان پاک باشه داره در به اون اشاره میکنه. And that we need to deal with the problem of sin that comes from our own thinking. و ما باید نسبت به اون گناهی که انجام میدیم رفتارمون نسبت به اون عمل کنیم. Now, if we look at the letter of James in chapter 1, اگه به کتاب Jacob or something like The Old Testament. that. No, New Testament. Towards the end of the New Testament. After. نامه یعقوب صفحه 1588. Which chapter? What? یک. باب 1. سرچی؟ 1588 باب 1. And we'll read verse 13 to 15. آیه 13 تا 15. لطفاً یکی بخونید. هیچ کس چون وسوسه می شود نگوید خداست که مرا وسوسه می کند، زیرا خدا با هیچ بدی وسوسه نمی شود و کسی را نیز وسوسه نمی کند. هنگامی که کسی وسوسه می شود هوای نفس خود اوست که او را می فریبد و به دام می افکند. هوای نفس که آبستن شود گناه می زاید و گناهی چون به ثمر رسد مرگ به بار می آورد. So again, here is another part of the Bible that has been very clear that each man and woman is responsible for their own sin. و در این یکی دیگه از آیه هاست که در کتاب مقدس اشاره میکنه مردم و زنان نسبت به گناهی که انجام میدن مسئولیت دارن. God, never has the idea that he will behave sinfully. و خداوند هیچ وقت هیچ ایده‌ای نداشته نسبت به کسی که نسبت به اون رفتارش میخواد وسوسه بشه. And God never encourages anybody to sin. و هیچ وقت خدا کسی رو تشویق نمیکنه به اینکه گناه انجام بده. But when people are encouraged to sin, then the idea comes from themselves. وقتی که انسان ها تشویق میشن به اینکه گناهی انجام بدن این از طرف خودشون منشأت میگیره. Or perhaps sometimes another man or woman encourages us to do something which is bad. بعضی اوقات هم ممکنه مردان یا زنان باعث بشن ما رو تشویق کنن به گناه انجام بدیم. But even if another man or woman tells us to do something bad, if we're going to behave like that, we have to accept it in our own mind. و اگه کسی حالا چه زن چه مرد بخواد به ما بگه که این کار رو انجام بدیم و این کار به عنوان گناه حساب بیاد کار درستی نباشه ما باید تو ذهن خودمون از اون تو ذهن خودمون رو مشخص کنیم که این کار درسته یا نه. So the decision to behave badly always comes from ourselves. و تصمیمی که بر مورد چیزهای بد ما در ذهنمون میگیریم همیشه از سمت خودمون میاد. But we have lusts that arise in our body, perhaps in our thinking, or perhaps in our physical body, that sometimes encourage us to do things that God does not like. بعضی اوقات تو همین زندگی روزانه داریم یه سری چیزها رو در ذهنمون ما فکر میکنیم و یه سری چیزها از طریق ذهنی و بعضی چیزها از طریق بدنی باعث میشه که خودمون تصمیم بگیریم که اون کار رو انجام بدیم از با عنوان گناه. And when we give in to those lusts and act on them, they become sin.
و وقتی که اونو به انجام میرسونیم و عمل میکنیم بهش به عنوان گناه حساب میشه. And the consequence for sin is death. و عواقب گناه مرگه. And I didn't bring my pens, so that's not very clever. So I'm not going to write anything there. No problem. Yeah, it's... Oh yeah, these don't work very well, but it's a bit like a, the way that James describes it is like a family. این نامه یعقوب چیزی که داره توضیح میده یه جورایی شبیه دوستانه و خانواده. Yeah, he talks about lust. در مورد the desires coming from our body. در مورد چیزهایی که از بدن به بیرون میاد، حالا کلمه دلیلش رو بهتون میگم. And then he says, well, when you act on lust, it becomes sin. شهوت و چیزایی که از شهوت میاد گناه تبدیل میشه. He said, well, it's a bit like a family, that lust is the father, and lust then has a son called sin. شهوت چیزیه که به عنوان مثال پدر حساب میشه و چیزی که از پدر میاد گناه میاد که به عنوان پسره. Yeah, and then sin has a son, and that one is death. و پسر هم چیزی که خودش به وجود میاره که همون گناه حساب میشه، گناه هم به مرگ تبدیل میشه. And the same as the production of children is a natural part of life. و اون روندی که بچه به وجود میاد یه روند طبیعی زندگیه. For men and women, this process is a natural part of how they are. و اون روشی که برای زن و مرد هستش همون روش برای تولید بچه است که به عنوان گناه حساب میشه. For all of us, at one time or another, we experience a lust to do something that we know will not please God. که برای همه ما این تجربه وجود اومده که به عنوان یه سری کارا رو خواستیم انجام بدیم و اون از سمت شهوت اومده و این از طرف خدا قابل قبول نیست. And at different times, all of us will act on a lust. بعضی موقع ما همون شهوت رو تجربه کردیم. And we'll do something that does not please God. We'll sin. و کارهایی انجام دادیم که خداوند ازش راضی نبوده و موجب گناه شده. And all of us have bodies that decay and that die. و همه ما بعد از گناه بدنمون تبدیل میشه به سمت مرگ میریم. But James, like Jesus, is being very clear that it is men and women who are each responsible for our own sins and actions. و نامه یعقوب هم از طریق در تدریسی که از عیسی مسیح گرفته قشنگ کامل داره به ما توضیح میده که ما نسبت به گناهی که انجام میدیم مسئولیت پذیریم. So the Bible says, you can't blame anyone else. You have to take responsibility for yourself. کتاب مقدس داره کامل به ما اشاره میکنه شما نباید کسی دیگه‌ای رو زیر سوال ببرین، باید اون مسئولیت رو نسبت به از خودتون بخواین. And if you blame somebody else, then really you're blaming God. و اگه شما کسی دیگر رو سرزنش بکنید بابت اون کاری که انجام دادین، در اصل دارین خدا رو سرزنش میکنید. Because if somebody else is responsible for the sins that you commit, it would be wrong for God to hold you responsible for them. اگه شما کس دیگه رو سرزنش بکنید بابت کاری که انجام دادی، این به شدت اشتباهه، چون موجب میشه که خداوند چون شما رو مسئول کارهای رفتارهای خودتون کرده، خدا رو زیر سوال ببرید. So we have to ask the question, well, why is it that we are like this? و سوال پیش میاد که چرا ما اینجوریم، رفتارمون اینطوریه. Why are we as men and women, people who experience different desires, who have an inclination at times to act upon them, and who are dying people?
Do you want me to do it in bits? Yes, it's too long. Too I'm long. sorry. Okay. No, I'm sorry. Okay. So the question is, why is it that we are people who have these desires that arise within our bodies? و اینجا به وجود میاد که ما سوال اینجا به پیش میاد که رفتارهایی که ما داریم انجام میدیم، مسئولیتی که ما به عهده داریم بابت رفتارهایی که میکنیم، چرا باید همچین داستانی باشه؟ این سوال اصلیه. Why are we people who have an inclination to sin? و ما اون میل رو داریم به عنوان انسان‌هایی که داریم زندگی می‌کنیم، میل رو داریم رو به گناه بریم. We often find it easier to disobey God than to obey God. و ساده ترین راه اینه که تا ما خدا رو بهش توجه نکنیم تا اینکه بخوایم به خدا توجه بکنیم. And why is it that we have bodies that are one day going to die? و به خاطر همین هست دلیلش اینه که ما بدنمون به سوی مرگ میره. So, well, the Bible answers all those questions for us. و کتاب مقدس تمام جواب سوالای ما رو داره. So look at the letter to the Romans and chapter 5. بریم به کتاب رومیان باب 5 صفحه 1465. Romans chapter 5 and verse 12. رومیان باب 5 آیه 12. بفرم. پس همان گونه که گناه به واسطه یک انسان وارد جهان شد و به واسطه گناه مرگ آمد و بدین سان مرگ دامنگیر همه آدمیان گردید، از آنجا که همه گناه کردند، زیرا Okay. So, the Bible says that sin began with one man. کتاب مقدس داره میگه که گناه به واسطه یک انسان اومد. And Paul, who wrote this letter, is talking about the first man, Adam. و پولس که در مورد این موضوع نوشته داره اولین کسی که گناه کرد حضرت آدم بود. Paul is saying, well, Adam started sin, and so he also started death, because death is the consequence of sin. و همونطور که آدم اولین گناه آورد، اولین گناه انجام داد و واسطه همونم واسطه گناهی که آدم کرد مرگم آورد و همین باعث عواقب گناه مرگه. And every man and woman is descended from the first man, Adam. و تمام مردان و زن، هر مرد و هر زنی به واسطه آدم به وجود اومده. And because Adam became subject to death, as his descendants, they are also mortal and subject to death. همونطور که آدم به مرگ واسطه آدم اومد، حیات انسان‌های هم به واسطه همون به مرگ میرن. So that we are dying creatures because of our inheritance from Adam. ما پس به خاطر همونه ما هم به مرگ فرو میریم به خاطر ارثی که از آدم بردیم. And Paul is saying, well, it's right that that should be the case because like Adam, we are also sinners. چون پولس این اعتقاد داشت که ما به واسطه آدم به مرگ میریم، پس چون آدم هم گناه کرده ما هم به گناه میتونیم انجام بدیم. So somebody once explained it like this.
somebody. یکی توضیح داده در مورد این موضوع. Yeah. We all die because of Adam's sin. ما همه میمیریم به خاطر گناهی که آدم کرد. But it's our own sins that cause us to remain in the grave. و گناه خودمون برمیگرده به قبری که میریم. Yeah. So, you know, Jesus Christ was a man. و عیسی مسیح یک مرد بود، یک شخص بود. Yeah. And as a man, he was subject to death. و به عنوان یک انسانی مرد به مرگ رفت. So when his enemies decided to kill him, then he died. وقتی که دشمناش تصمیم گرفتن رو بکشن و مرد. But as a man who had done no sin, و کسی که اون مردی که اون گناه ها انجام داد and had always believed everything that God said, و همیشه باور داشت تمام حرفایی که خداوند زد، then God raised him from the dead. و خداوند اونو از مرگ برگردوند. So the whole problem goes back to Adam. همه مشکلات برمیگرده به آدم. And Paul is explaining in Romans chapter 5 و پولس در مورد این مشکل صحبت میکنه در باب 5 that God used Jesus Christ, another man, to solve the problem that Adam started. و خداوند از عیسی مسیح به عنوان حل کردن مشکلی که آدم به وجود اومد استفاده داره میکنه. It's a problem that belongs to men and women and not to anybody else. و مشکلات برای به عنوان مرد و زن نه به کس دیگه. Which is why Jesus Christ had to be a man to solve the problem. پس به خاطر همون عیسی مسیح به عنوان یک مرد بود تا بتونه مشکل رو حل کنه. If we go right to the beginning of the Bible and Genesis, پیدایش. اگه ما بریم به پیدایش. Yeah. And chapters 2 and 3. باب 2 و 3. Then we can see what the Bible tells us about the first sin. و میتونیم نگاه کنیم در مورد گناه که به ما چی گفته در این کتاب. Genesis chapter 2 describes the way in which God made the first man and the first woman. پیدایش باب 2 داره توضیح میده خداوند چه تصویریه که خداوند از مرد و زن ساخته. And it also describes the way that God gave a commandment to Adam, and that was even before he had made Eve. و این داره در این باب داره توضیح میده خداوند وقتی که آدم رو به وجود آورد و در مورد اون دستوری که به آدم داد قبل از اینکه بخواد حوا رو به وجود بیاره. So the first commandment is in Genesis chapter 2 verses 16 and 17. اولین فرمانش پیدایش باب 2 آیه 16 and 17. 16 و 17. و یهوه خدا آدم را امر کرد و گفت تو میتوانی از هر یک از درختان باغ آزادانه بخوری، اما از درخت شناخت نیک و بد زنهار نخوری، زیرا روزی که از آن بخوری به یقین خواهی مرد. Okay, so Adam and his wife were living in a large and beautiful garden. و آدم در یک باغ بزرگ و زیبا زندگی میکرد. They were told you can eat of any tree of the garden except one. و میتونن از تمام درخت خوراک تهیه کنن بخورن به جز یک درخت. But if you eat of that tree, death will be the consequence. و اگه از اون درخت شما بخوری به عنوان عواقبش میمیری. Yeah. At that time, Adam did not have the same type of body as we have. و در اون زمان آدم مثل بدنی که ما داریم رو نداشت. We have bodies that are, subject to sickness, subject to decay over time, and that will one day die. و ما بدنی رو داریم که با ممکنه مریض بشه و فرسوده بشه تا زمانی که بمیریم. But
Adam was not like that. اما آدم مثل ما نبود. He didn't have a body that was decaying and that would definitely die. و همچین بدنی نداشت که فرسوده بشه و باعث بشه که بمیره. And what the commandment said was, well, if you disobey God and eat of that one tree, then death will become a certainty. You will become a dying creature. اگه و مستقیما گفته که اگه از اون درخت غذا بخوری، درخت میوه‌اش رو استفاده بکنی، مستقیما به مرگ میری و بدنت از بین میره، یعنی مثل ما هم شده بدنش. So we might ask the question, well, why did God give Adam a commandment? خب چرا خداوند اون فرمان رو به آدم داد؟ Why didn't he just leave him alone to live in the garden? چرا تنهاش نذاشت تا در اون باغ زندگی کنه آزادانه؟ Well, really, God was testing Adam. در اصل خداوند داشت آدم رو تست میکرد. He was testing Adam as to whether or not Adam really believed the things that God told him. داشت آزمایشش میکرد که ببینه فرمان خدا رو قبول میکنه و به دستور خدا عمل میکنه یا نه. So one of the things that we really value as men and women is our own free will. و چیزی که مهمه و خداوند به ما اعلام داده به عنوان زن و مرد اینه که سلامتیمون رو داشته باشیم. We have the ability to choose for ourselves. و میتونیم آزادانه چیزی که میخوایم رو انتخاب بکنیم. And if somebody takes away our ability to choose, forces us to do something, then we're not happy about a situation like that. و به دلیل اون توانایی که به ما داده میتونیم انتخاب کنیم چه کاری رو انجام بدیم، اگه کسی اون توانایی بگیره و ما رو مجبور به کاری بکنه ممکنه از این ناراضی باشیم. So for men and women, the ability to choose free will is very important. و این توانایی که به ما داده به عنوان اینکه انتخاب بکنیم چیزی که می‌خوایم یه چیز خیلی مهمیه برای انسان. When you were living in Iran, you were living in a country that told you had to believe certain things. وقتی که تو کشور خودمون تو ایران زندگی می‌کردیم، دولت به ما اشاره می‌کرد که 100% باید یه چیز خاصی رو دستورشون رو عمل کنیم. Now, one of the reasons that you are in this country is because you want to be able to make your own decision about what to believe. و دلیلی که شما الان در این کشور هستین، در تصمیمی که گرفتین میخواین به اون چیزی که خودتون علاقه دارین ایمان بیارید. And that's something that young men and women really want, to be able to make their own decisions. و این یه چیزیه که زن و مرد خودشون میخوان تصمیم بگیرن برای چیزهایی که لازم دارن. And that's how God made Adam. He made Adam with the ability to choose for himself. و به خاطر همین خدا آدم رو خلق کرد و تا بتونه چیزی که میخواد رو انتخاب بکنه. God did not force Adam to believe. He did not force Adam to be obedient. و خداوند آدمو بهش اجبار نکرد، مجبورش نکرد به اینکه بخواد ایمان بیاره و همچنین مجبورش نکرد که بخواد خدا رو انکار کنه. He gave him the freedom. و بهش آزادی داد. But he also explained what the consequences of making a bad choice would be. و همچنین بهش توضیح داد که عواقب اینکه اگه چیز بدی انتخاب بکنی عواقبش چی میتونه باشه. And if free will is to have any meaning, it has to have consequences. و اگه آزادی و یه چیزی که شما انتخاب کنی 100% عواقب خودش رو داره. If it doesn't make any difference, what the outcome is, whichever way you choose, then it's not really a choice. اگه همه چی رو آزادانه در اختیار قرار میداد، چیزی به عنوان انتخاب وجود نداشت که بتونی انتخاب کنی این چیزی رو که لازم داری از نظر خودتون. So God gave the freedom to choose to Adam, and there were different consequences depending on the choice that he made. و خداوند آزادی رو به آدم پیشنهاد داد و گذاشت تا خود آدم تصمیم بگیره کدوم رو انتخاب میکنه. But what God wanted was for men and women to choose to please him. و همچنین خداوند خواستش که زن و مرد خودشون انتخاب بکنن که خدا ایمان داشته باشن یا نه.
But for that choice to be real, there had to be an alternative. وقتی همینطور به عنوان جایگزین، چه به عنوان جایگزین باشه یا به عنوان اصلی واقعی باشه، اینو گذاشت که خودشون تصمیم بگیرن. So on one level, then the commandment was necessary because Adam had free will. و این فرمانی که خدا داد یه چیز ضروری بود تا بتونه آدم تصمیمش رو بگیره. On another level, it was a test to see whether or not Adam believed what God had told him. و همچنین توی سطح دیگه یک آزمایش و یک تست بود که بدونه آدم چیکار میکنه، چه انتخابی انجام میده. To test whether he would choose the things that God wanted him to do. و تستی که ببینه خدا اون چیزی که ازش میخواد انجام میده یا نه. So God gave that commandment to Adam, and it was the only commandment that had the consequence of death. و اون فرمانی که به آدم داد تنها فرمانی بود که عاقبتش مرگ بود. When God made a wife for Adam, then Adam taught her the commandment. و وقتی که خداوند حوا رو خلق کرد، زن آدم رو خلق کرد، همون فرمان رو به حوا داد. So then we come to Genesis chapter 3. و میایم به پیدایش باب 3. Let's read verse 1. آیه 1. و اما مار از همه وحوش صحرا که یهو خدا ساخته بود زیرکتر بود. او به زن گفت آیا خدا به راستی گفته است که از هیچ یک از درختان باغ نخورید؟ زن به مار گفت از میوه درختان Okay. So in this verse, then Adam's wife is talking to a snake. و در این آیه زن آدم حوا با یک مار داره صحبت میکنه. And the snake is described for us. و مار داره برامون توضیح میده. It is an animal. It's one of the beasts of the field. یک حیوانه که یک حیوان حالت دیو مانند بیست میشه. Just is a very cunning animal. خیلی زیرکه. But it's one of the animals that God had made as part of his creation. و یکی از حیوان‌هایی که خداوند از اینو خلق کرده به عنوان عضوی از خلق شده هاش. Verse 1 of chapter 3 tells us that this was an animal, part of the animals that God had made. و آیه 1 داره به ما توضیح میده این یکی از حیوان‌هایی که خداوند اونها را خلق کرده. Genesis chapter 1 tells us و پیدایش باب 1 به ما گفته that when God had made the world and everything that's in it, وقتی خداوند جهان را آفرید، آسمان و زمین را آفرید، that he looked at it and saw that it was very good. یه جورایی نشون داده میشه که اینجا خیلی خوب و عالی و بدون عیبه. Which means that if the snake was an animal that God had made, it was part of that very good creation of God. یعنی منظورش اینه که وقتی خداوند حیوان ما رو آفریده، وقتی که یه جای خوب وقتی که آسمان و زمین رو آفرید و زمین رو خلق کرد، حیوان هم جزئی از اون خالقش خلق شده هاش بوده و چیز خوبی رو نشون میده. So the Bible is clear that the snake is an animal. که کتاب مقدس کاملا داره نشون میده که مار هم یه دونه حیوانه. But an animal that God has allowed to speak. اما حیوانی که خداوند اجازه داده تا صحبت بکنه. And God allows the animal to speak in order to test what Adam and his wife will do. و وقتی که خداوند اجازه داده حیوان صحبت بکنه، تنها میخواسته ببینه که آدم و حوا فرمانش رو عمل میکنن یا نه. God allows the snake to give them a different idea
to the one that God has given them. و خداوند به مار اجازه داده تا ایده غیر از ایده خداوند به اونا ارائه کنه تا ببینن اونا به فرمانش عمل میکنن یا نه. So they now have the ability to, make a choice between two ideas. و اونا توانایی اینو دارن که تشخیص بدن کدوم رو انتخاب بکنن. And the snake is asking about the commandment that God had given them. و مار داره ازشون در مورد دستوری که خداوند بهشون داده صحبت میکنه. And it uses the language of the commandment that we read in Genesis chapter 2. و داره استفاده میکنه تو سوالش از فرمانی که خداوند در پیدایش باب 2 داده. Which suggests that the snake had heard God give that commandment to Adam. و چیزی که مار در مورد فرمانی که خدا به آدم داده شنیده در مورد اون صحبت میکنه. And Adam had taught his wife the commandment because she can tell the snake what God had really said. و آدم فرمانی که خدا بهش داده بود و به حوا زنش گفت که میدونست در واقع مار چه فرمانی داره در موردش صحبت میکنه. And she can explain that God had said that the consequence of eating the tree would be death. و کاملا به توضیح داد که اگه از اون درخت که خدا گفته دستور داده که نخوریم بخورن عواقبش باعث میشه که بمیرن. In Genesis chapter 3 and verse 4, then the snake says something different. و در پای پیدایش باب 3 آیه 4 مار داره چیز دیگه ای اشاره میکنه. Shall we just read verse 4? آیه 4 لطفا. مار به زن گفت به یقین نخواهید مرد. So the snake said the opposite. The snake said, you won't die if you eat that tree. که مار داره برعکس داره صحبت میکنه میگه اگه شما اون درخت رو بخورید نخواهید مرد. So, again we wonder, why would an animal say that? میگه من متعجبم چرا باید اون حیوان این حرف رو بزنه. So, we're told the snake is cunning, it's a clever animal. ما داریم به این فکر میکنیم که خب مار یه حیوان زیرکه. But animals are different to men and women. ولی حیوانات فرق دارن بین مرد و زن. That men and women, the Bible tells us, I think we've said it before, were made in the image of God. ما قبلا در مورد این صحبت کردیم که مرد و زن تصویری از خداوند ساخته شدن. We have the ability to think about right and wrong. که ما یک توانایی داریم برای اینکه درست و نادرست از هم تشخیص بدیم. Animals have no morality. They have no ability to think about right and wrong. اما حیوانات همچین توانایی ندارن که بتونن درست نادرستی از هم تشخیص بدن. So as such, they have no responsibility to God. پس اونها هیچ مسئولیتی نسبت به مقابل خدا ندارن. They act on their instincts and their circumstances. اونها عملشون رو نسبت به عواقبی که کارهایی که روزانه طبق عواقبشون رو طبق محیطشون انجام میدن. So, there's a tree. یه درخت with fruits. با میوه‌هاش. Yeah. God said that the man and the woman cannot eat of this tree. خداوند گفته که مرد و زن نباید از این درخت بخورن. If they do, death will be the result. اگه بخورن سرانجامش مرگ میشه. The snake has heard that commandment. و مار اون فرمان رو شنید. And takes an interest in this tree. و جالب بود براش این درخت. Perhaps the snake observes some other animals eating this tree. شاید مار سوء استفاده کرده از بقیه حیوانات با عنوان خوردن این درخت. Because the animals did not receive the commandment. به خاطر اینکه حیوانات هیچ فرمانی از خدا دریافت نکردن. Because the animals, cannot think about right and wrong in the way that mankind can. به خاطر اینکه حیوانات نمیتونن درست و غلط رو تشخیص بدن نسبت به وقتی که مرد میتونه تشخیص بده. That if an animal ate of the tree,
it would have no effect. پس اگه حیوانی از این درخت بخوره هیچ تأثیری تو اون عواقبی نداره. Well, the snake is watching that. و مار به اون این تصویر نگاه کرد. And it's a clever animal. و خیلی باهوشه. So it draws a conclusion. و نقشه کشید بابت نتیجه گیری کرد. Yeah. But God has said, if you eat of this tree, death will be the result. و وقتی که دید خدا میگه اگر از این درخت بخورین مرگ باعث سرانجامش میشه. But this animal has eaten of the tree. وقتی که یک حیوانی از این درخت خورد. And it's not died. و نمرد. Therefore, God is wrong. پس میگن که خدا اشتباه داره میکنه. Yeah. So the serpent gave that idea to the wife of Adam. به خاطر همون پس این حرفی که به زن آدم زد از اینجا ممکنه منشأ بگیره. So she started to, think about the tree in a different way. و فکر کرد به مسیرهای مختلفی که قرار ممکنه به وجود داشته باشه. She started to, wonder what it would be like to eat of the tree. و بهش فکر کرد که اگه از درخت بخوره چه اتفاقی ممکنه بیفته. So she started to imagine eating from this tree for the first time. و شروع کرد به تصور کردن به خوردن اون میوه از اون درخت. She was caused by the words that the serpent had said to think about the tree in a different way. و شروع کرد به همون تصور کردن اینکه از اون درخت استفاده بکنه و بدون اینکه به عواقبش فکر بکنه چه اتفاقی خواهد افتاد. She was looking at the tree and she could see that it had, nice fruit. و همچنین وایساد مقابل درخت و شروع کرد نگاه کردنش و چه میوه‌های خوبی داره. So she started to imagine eating that fruit. و شروع کرد به تصور کردن خوردن اون میوه. Well, that's what happens when we experience lust and desire. به خاطر همینه که اون تجربه‌ای که ما داریم ازش نشأت گرفته. We start to imagine in our mind doing something that we know to be wrong. و شروع کردیم به تصور کردن چیزهایی که می‌خوایم که این درست است یا نه. So the lust did not come from the animal. که شهوت از حیوانات نیامده. The lust came from the mind of the woman and then of the man. که شهوت از ذهن یک زن و مرد به وجود اومده. When they started to look at this tree and think about this tree in a different way because of what the animal had said. و با تصور کردن خوردن اون درخت، خوردن اون میوه درخت از ذهن شروع شد. The decision to eat from the tree and to break God's commandments و تصمیم گیری در مورد خوردن اون میوه درخت و شکوندن فرمان خدا came from the mind of the woman and the man. از ذهن مرد و زن به وجود اومد. It didn't come from the snake. از مار به وجود نیامد. It came from their head. از ذهن اونا به وجود اومد. Again, they have been provoked to think about things differently because of the words of the snake, and then from then on, their own lust and their own choice to sin came into being. اولش جلوگیری کردن از سخنی که مار گفت و به اون به اون گوش ندادن، اما بعدش تو ذهنشون نسبت به اینکه تصور کردن که میتونن اون میوه رو بخورن یا نخورن فکر کردن. So the man and the woman were absolutely responsible for what happened. و 100% زن و مرد همشون مسئولیت دارن نسبت به چیزی که در ذهنشون فکر کردن. And because God had given the commandment to Adam first, به خاطر اینکه خداوند اول به آدم فرمانش رو داد. Given the man the responsibility of teaching his family about God. و آدم به خانواده‌اش در مورد چگونه از خداوند پیروی کنیم و بهشون تعلیم داد. Then the Bible holds Adam
as having the greatest responsibility for the sin that they committed. و کتاب مقدس هم داره به ما داره میگه در مورد آدم که بزرگترین منشأی هست که ما میتونیم متوجه بشیم که گناه از اونجا سرچشمه گرفته. Even though it was his wife that chose to eat of the tree first and he followed her. همچنین داره حوا رو نشون میده که تصمیم گرفت اول اون میوه بخوره تا اینکه بخواد فرمان خدا رو اطاعت کنه. But God allowed the snake to present a different idea to Adam and Eve. و همچنین خداوند به مار این اجازه رو داد تا یک ایده دیگه یا تو ذهن آدم و حوا قرار بده تا انتخاب اونا رو ببینه. To test whether they would believe what God said or whether they would believe something different. که آزمایششون بکنه، تستشون بکنه به خاطر اینکه خداوند رو قبول دارن یا راه دیگه یا. And from that point, then the lust and the sin and its consequence death all come from the thinking and the actions of the man and the woman. و تمام همه اینها از شهوت و گناه و همه اینها که برمیگرده به مرگ همشون از زایده ذهن آدم و مرد و زن هستش. So James chapter 1 said, God does not sin and he does not tempt, he does not encourage anybody else to sin. همچنین نامه یعقوب که خوندیم داره به ما میگه خداوند هیچ کس رو به گناه مجبور نکرده. God does not encourage people to sin. همچنین خداوند هیچ کس رو تشویق نمیکنه که گناهی انجام بدن. But that's a different thing to testing people. اما با تست آزمایش کردن فرق داره. God does test people to see whether or not they will behave in a good way or a bad way. اما خداوند انسان‌ها رو آزمایش میکنه که ببینه چیز درست انتخاب میکنن یا غلط. So here in exercising the free will that God had given them, they introduce sin. این یه نشون دهنده یه تمرینیه که خداوند توانایی انتخابو که داده مشخص میکنه شما خوب و بد از هم تشخیص میدی و به گناه اشاره میکنه. And God did exactly what he said he would do. He changed things so that men and women were subject to death because of their actions. Please say part of that. Sorry. So God did exactly what he said he would do. خداوند چیزی رو می‌خواست که دقیقاً چیزی انتظار داشت که می‌خواست انجام بده داد. He introduced death to و مرگ رو معرفی کرد. To the lives of men and women. در زندگی مرد و زن. And in God's wisdom, then death is a necessary control upon sin. و خداوند تأکید کرد اینکه مرگ از گناه برگرفته میشه. It means that sin, always sin within the life of any person always has a point at which it will come to an end. و این نکته‌ای که داره گناهی که هر شخصی انجام میده آخرش به مرگ برمیگرده. And so there's a control. Death introduces a control over sin. و همون معرفی کردن گناه در اصل به نوعی برمیگرده به معرفی کردن مرگ. So when the first man and the first woman had become mortal, وقتی که اولین مرد و اولین زن فانی شدن then all the children that they produced were also mortal. و تمام بچه‌هایی که بعدش معرفی میکنم اونها فانی میشن. And having sinned once, اگه کسی یه نفرشون گناه انجام داشته باشه then Adam and Eve found that it was easier to sin a second time. و آدم به آسون‌ترین راهو پیدا میکنه که به دومین گناه دسترسی پیدا کنه. Sin is like that. گناه شبیه اینه. If we do something that's wrong,
وقتی که کار اشتباه انجام میدیم it becomes easier to do it again. خیلی آسون میشه که دوباره بخوایم انجام بدیم. Yeah, and each time we sin, it becomes easier. Well, each time we commit a certain type of sin, it becomes easier for us to repeat it. اگه بخوایم یه گناهی انجام بدیم خیلی راحته که دوباره برامون راحت‌تر میشه که بتونیم دوباره اون کارو انجام بدیم. Yeah. And that process had started in the life of Adam and Eve. و این پروژه استارت شد شروع شد از زمانی که آدم بود. And it produced an inclination to sin, to please themselves instead of pleasing God. و این داره کسی که گناه انجام میده گناه بیشتر خود جذب میکنه اون شخص تا اینکه بخواد بره به خداوند ایمان بیاره. And that inclination to please ourselves instead of pleasing God, our inclination to sin, was also passed on to all their children. و همچنین اگه به گناه که ادامه میدیم و همینطور که اون گناه که داره انجام میده راحت میشه برای ادامه دادن اون کار تا اینکه بری به خدا ایمان بیاری، همه اینا منتقل میشه به بچه‌های بعدیمون، به نسلمون. But if we act on that inclination, then the fault is ours and not anybody else's. و تمام مسئولیت‌های اون گناهی که انجام میدی، اون کار اشتباهی که عملی که انجام دادی برمیگرد به خود آدم، نه به کسی دیگه. Yeah, so the Bible explains where sin and death came from. و خود کتاب مقدس داره اشاره میکنه که گناه و مرگ کجا اومده. And that we are each responsible for our own sins. و همه این مسئولیت گناه خودمون رو داریم. I think I'm out of time. زمان تمام شد. Okay? سوالی So, what, God willing, I would like to talk about next week. برای هفته بعد چیزی که میخوایم صحبت بکنیم is, if we are responsible for our own sins, و اگه ما مسئولیت داشته باشیم نسبت به گناهی که انجام میدیم and if the snake in Genesis was just an animal, و اگه مار به عنوان یه حیوان فقط باشه در کتاب، why do some people blame a Satan or an Iblisi an Iblis, get the right language, for sin? خب چرا وقتی گناه انجام میدیم چرا سرزنش میکنیم شیطان یا ابلیس رو؟ Okay. So next week I'll talk about Satan and Iblis. و هفته بعد ما در مورد شیطان و ابلیس صحبت میکنیم. Okay. سرزنش میکنه اگر سنمی اومد با این رو توصیه بکنه که بیا از این بخار فقط گناه نمیکرده دیگه. He said if we call it Satan or Iblis, but if the snake didn't come to blame or to tell about the idea, the Adam couldn't have a sin or something like that. Yeah. But then, as I say, God was testing Adam to see whether he wanted to obey and whether he was ready to believe. If you hadn't had something that introduced a different idea, then Adam would never have, had an opportunity to show, whether, he was just behaving like that because that was the situation he was in, or whether he really wanted to behave in the way that God asked. دارن میگن اگه این کار نمیکرد، از اولش گفتن دارن تست میکنه، آزمایش میکنه که مشخص کنه چی انتخاب میکنه. اگه این کار نمیکرد همونطوری به زندگی ادامه میداد، متوجه نمیشدن که خدا رو قبول داره یا نداره. از خواست خدا بوده که این پیش بیاد. It was the act of the God. The God wants to do it like that and it's happened. It's God's test. Okay. Thank you. So we'll talk some more about that next week. And Thank you. And we'll talk about Iblis, and at some point we will come to Hebrews chapter 2.
if you want something to read. اگه چیزی میخوایم بخونیم قبلش برای هفته بعد در مورد عبرانیان باب 2 میتونید بخونید. Thank you very much.